مرغ بلورین بهترین بازیگر نقش اول زن اهدا می شود به خوشحالم که به عنوان یک زن میتونم گوشه‌ای از احساسات انسانی، مادرانه، خواهرانه و دوستانم رو با سینما ابراز ارادت کنم. و جایی رسیدم که امروز میبالم به خودم، من به اون که میخوام رسیدم. به احترام همه مادران و زنان سرزمینم که در این سالها صبورانه ایستادند، عزیزانشون رو برای حفظ خاک و جان و ناموس این مملکت دادند و صبر کردند، بایستین و این زنان و مادران سرزمین من رو تشویق کنید.